مدینه 30 ساله یکی از هزاران قربانی ختنه آلات تناسلی زنان است که در منطقه مسلمان نشینی داغستان در روسیه به سر میبرد. اون نخواست شخصیتش آشکار شود، اما چگونه در 7 سالگی ختنه شدنش را در یاد دارد. برای آنکه شما از جهت شهوانی ناصر نباشید، شهوت خود را پست کنید. به ما ضرورت این عمل را چنین شرح دادند. این تجربه در دهه دوردستی مدینه در قفقاز شمالی تا حد معمول است که او بار هم به درستی آن شک نکرده است و حتی تلاش داشت بدون آگاهی والدانش ختنه شود. من 2 بار در حیاتم ختنه شدم. ختنه ما را یک زن کلانسال انجام میداد. همه نزد وی می روند. من والدانم را آگاه نکرده نزد او رفتم. در روسیه ختنه آلات تناسل زنان هنوز منع نشده است، هرچند سازمان ملل متحد گفته بود که این نقض حقوق انسان است. چند قبل گروهی حامیان حقوق انسان در مسکو گزارش دادند که ختنه آلات تناسل زنان در داغستان در دخترانی تا 3 ساله عمدتاً در شرایط غیر سانیتری گذرانیده می شود. روحانی شناخته در داغستان با واکنش تند خود در رابطه با این گزارش حامیان حقوق باعث سر زدن بحث‌های ضد و نقیض شد. در مصاحبه رادیویی اسماعیل بردیف با حمایت از این تجربه گفت تمام زنان باید ختنه شوند تا که نفس شهوانی آنها کم شده از فساد در روی زمین جلوگیری شود. پس از چند او گفت که این شرح او از هزل بیش نبود، اما طلگت تاج‌الدین مفتی روسیه در این گفته‌های او هیچ هزلی را نمی‌بیند و گفت با این عنعنه در روسیه جای نیست. برخی دیگر میگویند این آیین مخالف قرآن است. اسلام هدف ندارد که زنها را از یگان کیفیتشان محروم کند، چی مرد باشد چی زن. اسلام در این مسئله میان زن و مرد فرق نمیگذارد. سازمان جهانی تندرستی میگوید ختنه آلات تناسل زنان به سلامتی خطر جدی دارد. این گینکولوگ در داغستان میگوید که یکی از مزاجان او که ختنه شده بود زیر ضربه روانی و جسمانی قرار داشت. پارلمان روسیه حالا قانون را تهیه دارد که ختنه آلات تناسل زنان را یک عمل جنایی شناخته 10 سال زندان را در پی دارد. اما مدینه میگوید از این عنعنه بحث برانگیز دست کشیدنی نیست. شخصا من دخترم را ختنه میکنم. حالا او 5 ساله است. هر وقتی 7 ساله شد او را ختنه میکنم. روسیه می تواند مسئله آلات تناسلی زنان را در داغستان حل کند، اما تغییر دادن این عادت در برخی از نواحی دشوار خواهد بود.